سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با آموزش سایت کوینگکو. در این قسمت قراره که در مورد با این سایت صحبت بکنیم که شباهت خیلی زیادی به سایت کوین مارکت کپ داره و اطلاعات خوبی در مورد با ارزهای کریپتوکارنسی و خیلی از اتفاقا و المان هایی که توی بازار کریپتوکارنسی میفته شما میتونید از این سایت خروجی بگیرید. منوهای مهمش رو در این ویدیو مورد بررسی قرار میدیم. برای اولین چیزی که توی این سایت وجود داره گزینه لاگین و ساین اپ هستش که اونقدر مهم نیستش که داخلش حساب داشته باشید یا نه. اگر بخواید خروجی API بگیرید و اگر بخواید استفاده بکنید برای گرفتن تریگر یا سیگنال یا یک دیتایی برای یک ربات یا یک سایت دیگه‌ای، خب حتما باید لاگین بکنید و APIش رو بخرید. ولی اگر میخواید فقط نگاه بکنید نیازی نیست. ساختن حسابش هم هیچ کاری نداره. کافیه که شما با حساب گوگلتون بیاید و لاگین بکنید و خیلی راحت من این کار رو در چند ثانیه انجام دادم. حساب من ساخته شد و دیگه با این آدرس ایمیل هم میتونم داخل این سایت کارم رو انجام بدم. میتونید برای پروفایل خودتون اسم و عکس هم انتخاب بکنید که اونقدر مهم نیست. یه سری تبلیغات داره اینجا برای شما میاد که میتونه ایردراپ باشه، میتونه خیلی از بونوس صرافی مختلف باشه که اونقدر باز اهمیت خاصی نداره. اپلیکیشن گوشیش هم هست همونجوری که اینجا دارید میبینید. برای اولین دیتایی که ما از این سایت میگیریم سمت چپ بالا گفته که تعداد کوین هایی که توی این سایت لیست شده 14605 تا کوین هستش که خب این به مرور زمان این عدد میتونه افزایشی هم باشه، چون هر چقدر که زمان به سمت جلو میره ارزهای خیلی بیشتری لیست میشن. در سمت چپ، در سمت راست کوین گفته که 1108 تا اکسچنج و صرافی در لیست این سایت وجود داره و این سایت 108 تا 1108 تا اکسچنج رو به رسمیت شناخته. مارکت کپ رو داره بهتون نشون میده که مارکت کپ مربوط به مارکت کپ کریپتوکارنسیه که 2 تریلیون و 2.6 تریلیون دلار هستش که خب نمیشه گفت خیلی زیاده نسبت به قبل، نمیشه گفتش خیلی کمه. تقریبا یک مارکت کپ در حال حاضر متوسطی رو میتونیم برای کریپتوکارنسی ها متصور باشیم. اگر این عدد که مارکت کپ هست افزایش پیدا بکنه، برسه به 8 تریلیون دلار، 10 تریلیون دلار یا 5 تریلیون دلار، اون موقع است که میشه گفت بازار کریپتوکارنسی در حال رشد و بزرگ شدن هستش که خبر خوبی میتونه باشه. اگر میخواید متوجه بشید که کی بازار کریپتوکارنسی حجم پول بهش وارد شده، یکی از المان هایی که میتونید چک بکنید همین مورد هستش. برای خالی کردن و خالی شدن هم همین قضیه صدق میکنه، یعنی شما خیلی راحت میتونید متوجه بشید که چه زمانی بازار کریپتوکارنسی خالی شده. یادمه دفعه قبل که 2 تریلیون دلار رو دید و حتی نزدیک 3 تریلیون دلار هم شد، یک دفعه حجم مارکت کپ اومد پایین و تا 1 اومد که نشون دهنده خیلی واضح خالی کردن بازار کریپتوکارنسی بود. دارید میبینید که اینجا گفته که 0.7% نسبت به روز گذشته ما افزایش مارکت کپ رو داشتیم و از اونجایی که شما میدونید مارکت کپ فرمولش تعداد تمام ارزهایی که توی بازار کریپتوکارنسی هست ضرب در تک تک قیمتشون که همه اینا رو جمع میکنن و عدد 2 تریلیون دلار رو شما میتونید داشته باشید. خب المان بعدی که توی این سایت دارید میبینید حجم 24 ساعته هستش که به دلار داره بهتون نشون میده که 78 میلیارد دلار هستش. خوردش هم خب دارید میبینید. نکته که وجود داره از نظر من حجم 24 ساعته مهمتر از مارکت کپه. مارکت کپ رو میشه دستکاری کرد، کوین ماین کرد و کوین لیست کرد. شما میتونید به عنوان حالا یک کسی که توی بازارهای مالی هستید تا هر چقدر که دوست دارید کوین وارد بلاک چین بکنید و یه قیمتی بذارید، خب مارکت کپ میره بالا.
ولی حجم معاملاته که میتونه المان مهمتری باشه. البته که عزیزان آربیتراژ گیر و عزیزان ربات های صرافی ها هم حجم سازی میکنن، یه چیز کاملا طبیعیه و توی بازارهای دیگه هم خیلی به شدت این اتفاق میفته. دامیننس رو داره نشون میده که سهم بازار و چیلگی بیت کوین در حال حاضر 50% از کل بازار کریپتوکارنسی هستش که خب یه عدد خیلی خوبی هست برای بیت کوین. این نشون دهنده ای که ارز آلفا و ارزی که تقریبا پیش رونده است و جلو رونده بازار کریپتوکارنسی بیت کوینه. هر موقع این دامیننس اومد کم شد، شما میتونید بگید که کورلیشن بین ارزهایی که توی بازار کریپتوکارنسی هستش دیگه مثل قبل نیستش که وقتی بیت کوین رفت همشون پشت سرشون بره. چرا الان این اتفاق میفته؟ به خاطر اینکه نصف حجم و نصف دامیننس و سهم بازار بیت کوین 50% و دلیل اینکه بیت کوین حرکت میکنه و نقش رهبر رو داره این هستش که دارید میبینید. در کنارش داره دامیننس اتریوم رو نشون میده 17%. یعنی شما اگر که 17 رو با 52 جمع بکنید یه چیز حدود 67% میشه. بقیه 67% تا 100% دامیننس کل آلت کوین ها میشه دیگه. خب عددش خیلی عدد تقریبا کمیه. اینجا گس فی و کارمزد شبکه اتریوم رو داره بهتون نشون میده. لوگو اتریوم سمت چپه، گس هم به معنی کارمزد شبکه هستش. دقت داشته باشید که در گذشته که هارد فورک اتریوم انجام نشده بود کارمزد و گس فی اتریوم خیلی زیاد بود. در حال حاضر خیلی بهتر شده و دارید میبینید که تو حالت استانداردش عدد 9 رو داره نشون میده. اگر بخواید معاملتون سریعتر انجام بده تو حالت فستش 11 تا و تو حالت سیفش 9 تا. و این اطلاعات رو خب توی سایت کوین مارکت کپ و خیلی از سایت های دیگه هم میتونید دریافت بکنید و تا اینجاش یه اطلاعات ژنرال و کلی به ما داده. اینجا هم میتونید دارک مودش رو روشن بکنید که چشماتون کمتر اذیت بشه نسبت به سایت های دیگه که کیفیت مشکی و دارک مود کمی داره خوبه و میتونیم ویدیو رو از اینجا به بعد با رنگ مشکی ادامه بدیم. کارنسی و ارزی که میخواید بهتون نشون بده است. خب همیشه دلار ما کار میکنیم و لنگویجش هم که زبان انگلیسی خب یه مقدار راحت تر هستش. برای حساب کاربری هم خب سکیوریتی داره که خب ما نیازی نداریم که امنیت این سایت رو ببریم بالا، ولی خب شما میتونید برای اینکه سکیوریتیش رو انجام بدید، حالا گزینه دیگه هم نداره، یه دونه پسورد داره، یه دونه ایمیل داره، یه دونه دیلیت اکانت داره. من فکر میکردم برای اینکه بخوایم قوی ترش بکنیم میشه کاری کرد. اینجا هم داره بهتون میگه اگر حالا بخواید API بخرید یا کاری بیشتر بکنید، اینجا اکانتاشو داره بهتون میگه که ماهانش حالا $10 که خب برای سالانش میفته ماهی $8. یعنی داره یه تخفیفی بهتون میده که اگر پریمیوم رو بخرید بهتون این امکانات رو میده. اینکه اگر اکانت پریمیومش رو داشته باشید چه تغییراتی ایجاد میشه به درد کاربرای معمولی نمیخوره و زمانی به دردتون میخوره که همونجوری که خدمتتون گفتم شما بیاید مثلا یه سری ربات اسکرینر بزنید و مثلا ارزهای ترند بازار رو از اینجا خروجی بگیرید یا ارزهایی که یه دفعه حجم خوردن یا هزاران اطلاعات دیگر هم میتونید بگیرید. فعلا به کار نمیاد که بخوایم اکانت پریمیومش رو بگیریم. خب در پایین تر بریم ببینیم که چیار داره نشون میده. اینجا دوباره داره مارکت کپ رو نشون میده، تکراری یک ریت تکراری رو داره بهمون نشون میده. اینجا هم والیوم رو منتهای مراتب چه اتفاقی افتاده چارتش هم داره نشون میده. خب این میتونه جذاب باشه، یعنی برای کسایی که میخوان ببینن که نسبت به مثلا چند وقت پیش، حالا توی مثلا 24 ساعت میتونیم یا 7 روزش رو میتونیم ببینیم. ببینید نگاه کنید چه اتفاقی افتاده. مارکت کپ از مثلا این چه روزیه، این تاریخش رو زده 24 می، از 24 می اومده افزایشی شده، یه ذره کاهشی، اوج افزایشش 27 می بوده و کاهش مارکت کپ تا الان هم ثابته. خب اینا از روی تاریخی که
شمسی هست میتونید در بیاد که خب احتمالاً روزهای شنبه و یک شنبه مارکت کپ میاد پایین و این کاملا طبیعیه و میتونید بر اساس پریودها و بازه‌های زمانی مختلف این دیتا رو بگیرید که خب حقیقتاً اونقدر به کار ما نمیاد که ما ببینیم که به چه صورته، ولی خب میتونیم مثلا بذارید ببینم. ببین الان مثلا این پریود 3 ماهشه، خب معمولا 3 ماهه رو با ام بزرگ مینویسن. خب اینجا میتونه خطا ایجاد بکنه. نگاه بکنید مارکت کپ تغییر نکرده و یه جورایی رنج زده و حالا بخوایم ماکسش رو ببینیم تقریبا حالا از سال 2020 بخوایم این نمودار رو ببینیم دقیقا با قیمت بیت کوین میبینید چقدر کورولیشن داره، یعنی انگار چارت بیت کوین رو داریم میبینیم. خیلی طبیعیه دیگه، با دامیننسی که بیت کوین داره خیلی طبیعیه. داره میگه که مقدار کوینی که اینجا توتال اکسچنج، خب تعداد اکسچنج هایی که داره ازش این خروجی رو میگیره دقیقا همون اکسچنج هایی که خودش داره. میتونید اینجا بیاید مطالعه بکنید، دیتای خیلی خوبیه. بیت کوین دامیننس چارت رو دارید اینجا میبینید که خب یه چارت خیلی خوبیه. نکته جالبی که وجود داره، حالا اینجا باز میتونید شما تاریخش رو هر چقدر که دوست دارید این ور بکنید، داره بهتون ارزهایی که بیشترین دامیننس رو دارن نشون میده که اولیش که این رنگ نمیدونم چه رنگی، آجر رنگ هست برای بیت کوینه که حدوداً حالا تو اینجایی که من موسم رو نگه داشتم 45%. حالا موسم تکون بدم احتمالاً تغییر بکنه، ببین شد 50%. خب بعد از بیت کوین اتریوم بیشترین سهم بازار رو داره از کل بازار کریپتوکارنسی. بعدش استیبل کوین تتر هست که 4% کل بازار رو داره، 4.5%. بعدش BNB، سول، ریپل، دوج کوین، آدا و کل آلت کوین های دیگه 19%. یه نکته رو من همینجا پرانتز باز کنم بهتون بگم، اینه که یکی از دلایلی که من همیشه گفتم روی آلت کوین هایی که مارکت کپ پایینی دارن یا حجم مارکت پایینی دارن ترید نکنید، اینه که ترید کوتاه مدت رو خدمتتون دارم میگم، اینه که واقعا دارید میبینید دیگه توی تصویر شما دارید یک بازاری رو ترید میکنید که کوچکترین قسمت کل بازار به این بزرگی هستش. البته که کل خود بازار کریپتوکارنسی هم که 2 تریلیون دلار اندازه یکی از سهامای بازار نزدک یا بازار مثلا امریکا نمیشه، که توی دوره فارکس بهتون میگم که این بازار اونقدر حجم نداره و بازار نسبتا نوپاک و کوچیکیه. این دیتا رو میتونید بگیرید. حوزه دیفای رو داره نشون میده، ارزهایی که توی حوزه دیفای هستش مارکت کپشون رو داره به عنوان یک چارت نشون میده. چارت جذابیه، ولی من ترجیح میدم اگر بخوام تخصصی بازار رو بررسی بکنم برم سراغ چارت های آنچین، ولی بدم نیست. و اینجا داره استیبل کوین مارکت کپ رو نشون میده. ببینید مارکت کپ استیبل کوین ها رو داره نشون میده که خب استیبل کوین ها رو به ترتیب نگاه کنید، نوشته براتون تتر، USDC، دای و USDE و USD خود دلار، USDD و بقیه. نگاه بکنید مارکت کپ استیبل کوین به چه درد ما میخوره. ببینید وقتی که سهم بازار و حجم مارکت کپ استیبل کوین ها زیاد میشه، اگر فرمولش رو تو ذهنتون روی کاغذ یادداشت بکنید، فرمول مارکت کپ چی بود؟ تعداد ضرب در قیمت. خب استیبل کوین که قیمتش همیشه ثابت هست، پس اگر مارکت کپشون افزایشی بشه چه المانی داره افزایشی میشه؟ خیلی واضحه که تعدادشون داره افزایشی میشه. این نشون دهنده چیه؟ این نشون دهنده که پول داره وارد بازار کریپتوکارنسی میشه و خبر خوبیه. هر چقدر بیشتر USDT ضرب بشه یا بیاد وارد بازار بشه به نفع بازار کریپتوکارنسی، سرمایه داره میاد توش و چارت خوبی داره. میتونید ببینید بقیه الماناشو من دارم سریع میگذرونم که بتونم المانای بیشتری رو تحت پوشش قرار بدم. آلت کوین مارکت کپ رو داره که خب اونقدر برای من مهم نیست حقیقتا که حالا مارکت کپ آلت کوین چقدر، چون من اگر این بالایی رو داشته باشم، مارکت کپ مثلا کجا رفت بیت کوین رو داشته باشم،
بس دیگه. خب آلت کوین ها رو دیگه خودم میتونم تخمین بزنم که چه اتفاقی میفته. خب تموم شد. احتمال داره که بعد چند ماه و چند سال بیشتر چارت بهتون نشون بده. اینجا هم گفته که API get your API key به این سایت ها API میده، به MetaMask، به اتریوم اسکن که خب میتونید تراکنش های بربستر و بلاکچین اتریوم رو توی این سایت ببینید. crypto.com که خیلی تبلیغ داره میکنه این روزا، و چین لینک و سایت های دیگه به اینا داره API میده. و بریم دوباره توی منوی اصلیش. قاعدتا این چارت های دیگر هم دیدین دیگه، یعنی وقتی که رفتیم این تو همه رو چک کردیم. داره اینجا یه سری ارزهای ترند رو نشون میده که برای این که مثلا کانال داشته باشید شما یا یک صفحه مجازی داشته باشید، برای اینکه بیاید مثلا روزانه 5 تا 6 تا ارز رو ترند رو مثلا استوری بکنید خوبه، ولی حقیقتا نه تا الان دنبال اینجور چیزا بودم نه خواهم رفت. حالا اینکه مثلا یه ارزی به این نام ترنده، خب به من تریدر اونقدر ربطی نداره. ترنده به خاطر اینکه دارن ترندش میکنن برای کسی اینکه ترندا رو میبینن، من ترندا رو نمیبینم و من کارم رو خودم انجام میدم و همه چیز مشخصه، فوکوسم روی یه موضوع و هر روز تریدای خودم رو انجام میدم. و اگر بخواید بیاید هر روز اینا رو چک بکنید که چه ارزی مثلا اینجا هست بریم بخریم، استرس فلان، اینا میتونه یکی از کاتگوری و دسته‌بندی فعالیت‌های شما باشه، ولی من تمرکزم رو جای دیگه گذاشتم و اینجاها کار نمی‌کنم. و میتونید مثلا اینها رو بیاید نگاه بکنید. مثلا گفته پپر، نمیدونم دوج، اینا ترند، سولانو ترند. خب بعد رنکش هم این بالا نوشته، بذارید دونه دونه ستوناشو بخونیم. اینجا که اگر ستاره بزنید فیوریت میشه براتون، میره توی مای پورتفولیو که پروفایلی که ساختین میره توی اون واچ لیستتون. اینجا هم رنک اون ارز رو گفته، رنک بر اساس مارکت کپه که خب حالا این ارزی که اولین ترند رو داره توی مارکت کپ، توی سایت کوین مارکت کپ رنک و رتبه 329 رو داره و مثلا این ارز 970 رو داره. برای خودتون یه فیلتر بنویسید که بیشتر از یک تعدادی دیگه واقعا نگاه نکنید. پرایسش رو داره نشون میده، اصلا مهم نیست متاسفانه، هم تو بورس تهران هم تو کریپتوکارنسی. من نمیدونم این چه منطق بعدی بین ما ایرانی ها اتفاق افتاده که میگن ارزی خوبه که تعداد صفر بیشتری داشته باشه. تو بورس هم بودیم همین بود که میرفتن برگ سهامی رو میخریدن که تعداد صفرش مثلا بیشتر باشه یا مثلا ارزون تر باشه. این اصلا نمیتونه منطق خوبی برای خرید فروش ارزها باشه. داره مقدار چنج 1 ساعته، 24 ساعته و 7 روزه رو بهتون نشون میده که توی 7 روز انقدر درصد رشد کرده. یه چیزی بهتون بگم و خیالتون رو راحت بکنم، من کسی رو ندیدم بعد از این 5 سال که بتونه اینجور سودا رو بگیره. خیلی کم، به ندرت دیدم. میدونید چرا این اتفاق نمیفته؟ برای اینکه اولا که این ارزو من میخوام بخرم، تو کدوم صرافی هست؟ من الان میخوام این ارزو بخرم یا من 7 روز پیش میخواستم این ارزو بخرم؟ تو کدوم صرافی هست؟ احتمالا صرافی که این ارزو لیست کرده خیلی نامعتبره. این یه مورد و احتمال این رو داره که سرمایه من رو برداره. دومی مورد، وقتی که من بخوام با همین مقدار سود بفروشم، خریداری احتمالا یا وجود نداره یا اسلیپج انقدر زیاده که من نمیتونم بفروشم و انقدر مشکل داره که حد و مرز نداره. ولی خب تک و توک، حالا این همه دارم بعدیشو میگم، تک و توک من آدمی رو میشناسم که با خریدن این شت کوین ها تونستم پول خیلی خوبی رو دریافت بکنم. یکی از دانشجوهایی که حالا 3 سال پیش سر کلاس تجربهش رو داشت تعریف میکرد، میگفتش که ما قبل از عروسی با همسرشون رفتن یه شت کوینی رو خریدن و خب کل هزینه عروسی و خرید خونهشون رو از خرید یک شت کوین در آوردن. ولی خب خوبیش اون که اون عزیز پولش رو در آورده بود و تبدیل کرده بود. خیلی از این ارزها بعد چند ماه نیست و نابود میشن.
نکته‌ای که وجود داره توی ماتریکس معمولاً الگوریتم میاد جوری نوشته میشه که میاد از یک جامعه آماری مثلا 1000 نفره یک نفر رو به موفقیت میرسونه و اون یک نفر رو بولد میکنه و شما میاد میبینید که خب یک نفر تونست پس منم میتونم، ولی شانس شما 1 در 1000، در حالی که برای ترید مثلا این شانس میتونه برای موفقیت شدن چه میدونم 100 به 1000 باشه و خب شانستون خیلی توی ترید میتونه موفقیت آمیز باشه. من تمام صحبتم منظورم این بود. داره والیوم 24 ساعتش رو نشون میده که حدودا انقدر میلیون 58 میلیون دلار هستش که خب برای مثلا رنک دوم حجمش رو نگاه کنید 1 میلیون دلاره، خیلی حجم کمیه. یا اصلا فومو رو نگاه بکنید 327 میلیون دلار، واقعا عدد کمیه. یعنی یه نفر حجم پول خوب داشته باشه قشنگ میتونه مارکت اینو تکون بده. مارکت کپاشون رو داد میدونید و چارتشون رو که خب میتونید بیاید پایین و بقیه رو هم نگاه بکنید. اینجا هم در مورد با API گرفتن و آنالیز و چیزای دیگه داره صحبت میکنه. یه بک دیگه بزنیم و ترندار صحبت کردیم. اینجا هم خب داره دوباره تبلیغ میکنه و ارزهایی که احتمالاً بیشترین سود رو دادن رو داره بهتون نشون میده که خب باز میتونیم بریم داخلش و همون داستان ها رو داره. بیایم پایین تر و ببینیم اینا چیه. ببینید سایت کوین مارکت کپ اومده ارزها رو بر اساس مارکت کپشون رنگ بندی کرده و این سایت هم احتمالاً همین کار کرده و بر اساس مارکت کپشون که این هستش اومده رتبه بندی کرده و هر چقدر بریم پایین احتمالاً باید مارکت کپ هم کمتر بشه. اطلاعات دیگه که اینجا داره به ما میده اینه که رنکشون چیه و اینکه اینجا نوشته بای یا سل بر اساس یه سری الگوریتم ها نوشته شده که میتونیم بریم بخونیم اگر تو این ویدیو بتونیم بهش برسیم. پرایسش لحظه‌ای رو داره بهتون نشون میده که قیمت این ارز الان چقدره، تغییرات 1 ساعته، 24 ساعته و 7 روزه، والیوم 24 ساعته و مارکت کپ. یه لحظه دقت بکنید که والیوم 24 ساعته بیت کوین 25 میلیارده، بعد مثلا والیوم 24 ساعته اون ارزه مثلا 300 میلیونه. خب این افتضاح. خود بیت کوین رو وقتی میخوای تریدش بکنی اذیت میشی حقیقتا، حالا چه برسه بخوای که تریدت رو بری روی ارزهایی که حجم معاملات کم داره انجام بدی. خب و بریم پایینم ارزهای حالا دیگه است دیگه. اینجا یه گزینه داره که میتونی حالا پرایس چینج سی رو بزنی که مثلا فکر میکنم بر اساس تغییرات 30 روزه است و یه سری فیلترها داره دیگه و میتونید مثلا 50 تا اول، 100 تا اول و بر اساس مارکت کپ و FTV اینها رو رنگ بندی بکنید که خب یک چیدمانی هستش که دارید میبینید. بذارید روی این بزنم ببینم چی میشه. خب بر اساس فکر میکنم حروف الفبا، یعنی وقتی که روی این کلیک میکنید بر اساس حروف الفبا، این بر اساس احتمالاً رنگ از ته به سر یعنی از 100 به پایین. یه دونه دیگه کلیک بکنم از 1 2 3 شروع میشه و اگر بخواید گرونترین ارز رو ببینید مثلا میزنید روی پرایس، گرونترین ارز WBTC که گرونتر از خود بیت کوین هستش و الی آخر. خب بریم ببینیم دیگه چه چیزهایی رو داره که به کار ما میاد و بخوایم در موردش صحبت بکنیم. هایلایت هایی که داره جذاب میتونه باشه، باز هم برای اینکه اگر چه میدونم کانالی دارید یا پیجی دارید که یه مقدار به نظر من بازم این کار میتونه جذاب نباشه، ولی اگر بخواید این کارو بکنید مثلا اونایی که گینشون بیشتره داره نشون میده، اونایی که ترند هستن، اونایی که بیشترین ضرر رو دارن، تاپ لوزرها رو داره بهتون نشون میده. نمیدونم هایلایت دیگه اونایی که جدید هستن، کوین هایی که تازه لیست شدن رو داره بهتون نوشته و کاتگوری و دسته‌بندی های مختلفی داره بهتون نشون میده که خب میتونید ببینید که یه دونه گزینه اینجا داره هایست والیوم داره که خب جذابه، داره بهتون نشون میده که بیشترین حجم رو این ارزها رو داره و شما میتونید مثلا ما رو بزنید و این لیست بیشتری رو ببینید.
اطلاعات خوبی داره بهتون میده، بدم نیستش. شاید من به خاطر اینکه اینها برای من جذابیت نداره و من دیتام رو از جای دیگه میگیرم، شاید برای من جذابیت نداشته باشه، ولی برای شما میتونه جذابیت داشته باشه. خب اگر بریم قسمت های دیگه ای از این سایت رو ببینیم، تا کجا رفتیم؟ تا یادم رفت، تا اینجا بودیم، هایلایت بودیم. بعدش میریم توی بلاک چین ها. ببینید اینا خوبه. از چه نظر خوبه؟ اینه که شما با یه سری المان های بازار کریپتوکارنسی آشنا میشید. چرخیدن توی این سایت ها، دیتایی که بهتون میده اینه که متوجه میشید مثلا چه بلاک چین هایی وجود داره بهتون چین ها. و حالا بذارید ببینم، این رنکینگشه، باز خرابش کردم، میزنم روی این که از اتریوم شروع بشه. داره بهتون چینا رو نشون میده که خب اتریوم هستش توی رنک اول که بر اساس احتمالاً حجم داره بهتون نشون میده و زیر مجموعه، و توی این بلاک چین 5026 تا کوینه. ببین این اطلاعات مفیدیه، یعنی به شما یه دیدی میده که چه چین هایی وجود داره. بعدش ترون هستش، بی ام بی اسمارت چین هست، سولانو هست، آربیتریوم هست، بلست هست، بیس هست، بیت کوین هست و پولیگون، آوالانچ و اپتیمیست و خب بلاک چین های دیگه که خب میتونید بیاد ببینید که مثلا کاردانو رنک 20 رو داره، کاوا که فکر میکنم برای چین هستش رنک 21 رو داره، نمیدونم ایاس که خب 12 نفر توسعه دهنده بود، یه نفرشون از گروه لفت داد و باعث شد از اونجا به بعد ایاس خیلی ضعیف عمل بکنه. فایل کوین رو داریم که نئو، نمیدونم اینا رو میتونید بیاد نگاه بکنید و خب خیلی براتون میتونه خوب باشه برای اطلاعات عمومی که توی بازار داریم که چند تا بلاک چین داریم و تفاوتشون چیه. اینجا اومده براتون یه سری چیزا رو گفته که تاپ، اونایی که توی بلاک چین اتریوم هستن و تاپ هستن رو داره بهتون نشون میده. تغییرات 24 ساعته، 7 روزه و 30 روزه رو داره بهتون میده. حجم 24 ساعته. TVW رو داره بهتون نشون میده که اگر میخواید بدونید که TVW چیه، احتمالاً اینجا در موردش نوشته. دامیننس رو داره نشون میده که 64% کریپتو رو دامیننس اتریوم و بلاک چین اتریوم داره اختصاص میده. و تعداد ارزها هم گفتیم، میتونید اینجا چارتش رو هم ببینید و جذابه، خیلی میتونه جذاب باشه و اگر کلیک بکنید روش احتمالاً دیتا خیلی بیشتری رو میتونه بهتون بده. که نگاه بکنید خیلی از ارزها و توکن ها در بلاک چین اتریوم هستن، یعنی یکی از بزرگترین بلاک چین ها رو اتریوم داره که خیلی از NFT ها کلا روی بلاک چین اتریوم نوشته شدن. کاتگوریز رو داره که دسته بندی کرده، حالا باید ببینیم که کاتگوریاش بر اساس چیا هستن که خب اومده ارزهای مثلا NFT رو توی این رتبه بندی کرده، نمیدونم ارزهای دپین رو اینجا چیز کرده، لایت 2 و لایه دوم رو اومده یک کاتگوری کرده و اینجا دسته بندی هایی داره که خب بایننس هم داره. اونا که تو بایننس هستن، ایلان ماسک اومده ارزهایی که احتمالاً حالا یه ایلان ماسکی توشون اسم آورده شده گفته اینا هم میتونن جذاب باشن، یعنی برای کسایی که میخوان مثلا بدونن ارزهای بازی play to earn چیا هستن، خب این کاتگوری که 268 تا ارز رو داره نشون میده میتونه خوب باشه. و همونجور که میبینید فایننس ها رو داره، خیلی اومده حالا اسپورت رو گفته که ارزهایی که مربوط به ورزش هستش رو حالا اومده دسته بندی کرده. ارزهایی که برای کیف پول هستن، ولت کوین ها رو اومده که 26 تا دونه هستن. این خب اطلاعات قشنگی میتونه باشه و جذابیت خودش رو داره که خب اینجا تاپ گینز رو گفته، تغییرات 1 ساعت، 24 ساعت، 7 روزه، مارکت کپ، حجم 24 ساعته و تعداد کوینش رو نشون میده.
مم رو داره نشون میده، تقریبا کوین هایی که حالت مم دارن و میم کوین هستن رو داره نشون میده که خرید و فروششون رو ماکسیموم به نظر من میشه با 1% سرمایه‌تون انجام بدید. یعنی اگر مثلا $1000 تصمیم گرفتید بیارید توی بازار مالی، 1% رو میتونید اینجا حالا بهش فکر بکنید، میتونید هم اون 1% رو باش فکر نکنید. این حالا باز هم یه ستون دیگه هستش که حالا نوشته ولی من متوجهش نشدم که داره چه ارزهایی رو میگه. خب ولی دسته‌بندیای خودش رو داره که در مورد طلا، نقره و اینها هم داره. پکس چی؟ خب ارزهایی هستن که احتمالا مربوط به طلا هستن که پکس رو داره میگه، تتر گولد رو داره میگه و اونا که طلا هستن. اینجا هم اگر بخواید حالا تنظیمات شخصی وارد بکنید، همونجوری که گفتم میتونید انجام بدید. چیز دیگه از این ستون نموند. میریم سراغ قسمت های بالا که قسمت کریپتوکارنسیز هست. اگر بخواید مارکت کپ رو ببینید، اینجا هستش که خب دیدیم، اینجا هم دیدیم، چین ها رو هم دیدیم، اینا رو دیدیم عزیزان، آلت کوین ها رو دیدیم، تقریبا اینا رو همه رو دیدیم و بررسیش کردیم، چیزی نموند. داره منوهاش رو جدا میکنه. توی قسمت اکسچنج هاش یه دونه کریپتو اکسچنج داره، یه دونه دیسنترالایزد اکسچنج داره و شما میتونید تمام این اطلاعاتی که داشتیم رو در مورد با اکسچنج ها و صرافی ها هم داشته باشید. ببینید خب اومده اطلاعات خوبی در مورد با صرافی هم داده دیگه. توی رنک اول بای بیت رو داریم که دارید میبینید، در رتبه پایینی اوکیکس رو میبینید و صرافی دیگه که در تصویر هستن و خب میتونید اطلاعات خیلی خوبی هم از این صرافی ها بگیرید. جالبه که بایننس رنک 12 رو داره و داره بهتون حجم 24 ساعته رو نشون میده که دارید میبینید. اینجا هم حجم 24 ساعته رو داره نشون میده. فرق این حجم با این حجم توی نورمالایزد که یه کاری روی این کرده که حالا حجم نرمال رو داره نشون میده و حجم 24 ساعته و مقدار ماهی که لانچ شده رو داره نشون میده و مانسلی ویزیتس، نه معذرت میخوام، این تعداد ویزیت و تعداد دید چی میشه گفت بازدیدهایی که از صرافی میشه رو داره بهتون نشون میده که خب اون قدر هم باز مهم نیستش که چقدر بازدید رو داشته باشه. یه نکته من بهتون بگم، حقیقت امر برای اولین بار هستش که توی این سایت اومدم خب و اگر میبینید یه جاهایی مکس میکنم، من به تمام این مواردی که هستش چی بهش میگن تسلط دارم، یعنی هیچ چیزی نیستش که برای من دغدغه باشه. ولی اگر میبینید منوهاش یه مقداری مکس میکنم، به خاطر اینکه من نمیام واقعا تو این سایت ها نمیام و برای اینکه شما یه دیدگاه خوبی از بازار کریپتوکارنسی داشته باشید و خیالتون راحت بشه دارم این قسمت رو رکورد میکنم. دیسنترالایز اکسچنج رو دارید میبینید که صرافی های غیر متمرکزه. خب اینجا خیلی راحت میتونید صرافی متمرکز رو ببینید، مقایسه بکنید حجمشون رو با صرافی غیر متمرکز. الان مثلا برای ارزم به حضورتون که بای بیت که رنک اول 3 میلیارد دلار حجم 24 ساعتشه، بعد اینجا یونی سواب اومده چقدر شده 1 میلیارد، یعنی تقریبا چقدرش، تقریبا 1/3 حجم داره، نسبت به گذشته خیلی بهتره. ولی خب رنک دوم رو میبینید دیگه که چقدر حجمش پایین تره و وقتی که من بیام مثلا دارم میگم یک صرافی غیر متمرکزی به نام مثلا حالا این اسمش هم چقدر باله، دودو یا مثلا پنکیک سواب رو ببینیم 32 میلیون دلاره و خیلی کمه. ببین یکی از دلایلی که مثلا میگم زیاد توی این صرافی غیر متمرکز نمیشه کار کرد حجم پایینشونه که اسلیپج خیلی
بالایی رو برای شما به همراه میذارن. میتونید این دیتا رو هم بگیرید و برید دونه دونه روشون کلیک بکنید و یه ریسرچ و یک دور زدنی هستش که میتونید داشته باشیدش و اطلاعات کاملتری رو از اینها میتونید دریافت بکنید. اینجا گفته که ترندینگ والیوم نسبت به روز گذشته 14% کاهش پیدا کرده و خب دیروز خیلی بیشتر معامله شده تا امروز. در مورد با اکسچنج ها هم صحبت کردیم. در مورد با صرافی های دریوتیوز یا فیوچرز هم میشه بهشون گفت و اشاره کرد که صرافی فیوچرز بایننس میبینید که از اسپات بایبیت خیلی قوی تره. توی سمت چپ داشت بازار اسپات رو نشون میداد و دارید میبینید رنکینگ ها رو و دوباره حجم ها و تمام چیزهایی که تکراری هستن. میتونید اینجا ببینید که مثلا بینگیکس فیوچرز بینگیکس مثلا 18 همه، مکسی بالاش، کوکاین مثلا 16 همه، گیت دات آی او 13 همه و همینجوری رتبه بندی شده و شما میتونید اینها رو ببینید. اینجا هم یه چارتی داره که خب احتمالا همین چارت هایی هستش که سمت راست نشون داده میشه. ستون اکسچنج ها تموم شد. ستون NFT ها رو میتونیم داشته باشیم. میتونید بیاید در مورد با NFT ها هم یک واچ لیستی داشته باشید که خب من هیچ واچ لیستی اینجا ندارم. باید اد تو واچ لیست بکنید تا براتون NFT ها اینجا هم بیان و NFT ها رو دوباره دارید با تمام اون تعاریف که بلاک چینشون چیه. این پایین بلاک چینشون نوشته، مثلا این NFT تو بلاک چین اتریوم پایینی سول 80%شون اتریومن. بیت کوین اتریوم میبینید بیشتریاشون اتریومن. حالا دوباره این رو بیت کوینه، دوباره همشون اتریوم، سولانو و الی آخر. پرایسش رو دارید میبینید تغییرات 24 ساعتش last 7 days چارت 7 روزش رو دارید میبینید. مارکت کپش رو دارید میبینید و اطلاعات دیگه دوباره اینجا اومده براتون. این ترند ها و ارزهایی که گینشون بالا هست رو نشون میده. و در مورد با اینکه بخواید در مورد با این سایت بیشتر یاد بگیرید، لرن کریپتو رو داره، نیوز رو داره، ریپورتس ها رو داره و خروجی ها رو داره که اونقدر دیگه مهم نمیشه دیگه. ویدیوهای یوتیوب رو داره در مورد با این سایت که میتونید برید ببینید. کریپتو واچ لیست رو داره، کریپتو پروفایل داره که من ندارم پروفایل الان، میتونید برای خودتون بسازید. کریپتو ای پی آی رو داره که خدمتتون گفتم چجوری میتونید از ای پی آیش استفاده بکنید و تقریبا یک نگاه کلی و یه سری اطلاعاتی در مورد با این سایت خدمتتون تقدیم کردم. امیدوارم که از دیدن این قسمت هم لذت کافی رو برده باشین. پرسود و پربرکت باشید.